سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این فرشی که جلوی من میبینین فرشی که خودم طراحی کردمش. حالا شروع کردم به بافتش، الان رج 67م هستم، ولی به یه مشکلاتی خوردم. گفتم که بیام و این مشکلات رو جلوی شما، جلوی دوربین حل کنم، شاید به درد شما هم بخوره. قبل از اینکه بریم سراغ کار اصلیمون یه پیش زمینه‌ای بدم بهتون. اگر که قبلا ویدیوهای منو ندیدین، این فرشی هستش که من از 0 تا 100 رو خودم انجام دادم. یعنی چی؟ یعنی اومدم نقشش رو خودم کشیدم، چله کشیش رو خودم آماده کردم، همه کارا رو خودم از 0 تا 100 انجام دادم و براتون یه ویدیوی کوتاهی هم از همه این مراحل درست کردم که اگر ندیدین براتون لینکشو میذارم این بالا و میتونین برین و اول اونو ببینید و شاید بعدش براتون جالب تر باشه چالشایی که من باشون روبرو میشم موقع بافت این فرش رو ببین. مثلا یه چالش دیگه ای که قبلا باش مواجه شدم این بودش که تا یه جایی از فرشم بافتم، احساس کردم که فرشم داره کشیده میشه و دچار بالا زدگی میشه. بالا زدگی هم یه ایرادیه توی بافت فرش. اومدم همه عواملی که توی بالا زدگی فرش تاثیر میذاره رو بررسی کردم، ازش فیلم گرفتم و اونا رو رفع کردم. حالا اونم ویدیوش هست، اگر که دوست داشتین و یه موقع دیدین که موقع بافت فرشتون شما هم به این مشکل خوردین، میتونین برین و این ویدیو رو هم نگاه کنین. اما مشکلی که امروز بهش برخوردم اینه که من تا اینجای فرشم بافتم، همونطور که گفتم رج 67م. بعد دیشب داشتم همینطوری فرشم رو نگاه میکردم، دیدم که بله یه قسمتی هست که من رنگش رو اشتباه بافتم، هم سمت چپ قالیمه و قرینش سمت راستم هم هست این تیکه. حالا چرا من دارم به مشکل میخورم سر رنگ؟ چون آدم وقتی خب نقشه جلوشه که دیگه نباید رنگ رو اشتباه بافته. برای اینکه من این نقشه‌ای که طراحی کردم رنگاش یکم متفاوت بود اون چیزی که تو ذهنم بود. بعد که شروع کردم به بافت احساس کردم که لازمه یه جاهایی یه رنگایی رو عوض کنم. مثلا اینجاها رو خودم حاشیه‌ها رو سفید بافتم. برای همین الان ببینین اینجاها هم سفید بافته شده این طرحه، ولی توی عمودی که شروع شده من اومدم و این سفیده رو نبافتم، یعنی طبق نقشه بافتم و رنگ زمینه زدم و این خب کار منو خراب کرده. این تیکه‌ای هم که من سفید نبافتم و از رنگ زمینه بافتم تیکه‌ایه که تقریبا 9 رج عمق داره و این خیلی کار سختیه که من بخوام اینا رو بشکافم و سفیدش کنم. از یه طرفم نمیتونم دیگه بیخیالش بشم بگم اب نداره از اینجا به بعد و سفید میبافم. چرا؟ برای اینکه اگر که بیاین توی نقشه ببینین، الان من اینجا رو دارم براتون توضیح میدم، این تیکه میشه تا اینجا. من اگه اینو بگم باشه اوکی تا اینجا سفید نبافتم از اینجا به بعد سفید میبافم، نمیشه، چون که استارت کار من توی عمودیه. شما ببینین اینجا قرینش هست سفیده، اون وقت اینجا بیرنگه و این کاملا فرش من دچار عیب و ایراد میکنه. یه بار دیگه هم دوباره توی شروع عمودی‌ها این مشکل رو داشتم. اگه دقت کنین اینجا این شکلی که دارم مشکی بافته شده ولی قرینش سفیده، یعنی اصلا کلا اینا همه سفید بافته شدن، ولی اینجا که شروع کردم مشکی بافتم. چرا؟ چون دوباره اینا هم توی نقشه مشکی بود. من خودم موقع بافت تصمیم گرفتم که سفید ببافمشون. بعد که رسیدم به اینجا دیگه یادم رفته بود که من تصمیم گرفتم اینا رو سفید ببافم و شروع کردم مشکی بافتم، ولی چون دیگه ازش خیلی گذشته بود من اینو کاریش نداشتم، نشکافتم. گفتم اشکالی نداره، مثل یه امضایی بشه واسه فرش من که یه نشونه باشه که این فرشو من بافتم و حالا تو ذهنم میمونه که یه دونه از این طرحهای کوچیکم مشکیه، حالا هم سمت چپه و هم سمت راست قرینه است. بعد حواسم باشه به بالای فرش که رسیدم اینم دوباره مشکی ببافم. حالا درسته که یه ایراد محسوب میشه ولی اشکالی نداره. خب حالا کاری که من میخوام بکنم چیه؟ اینه که دیگه بی خیال این اشکال بافتم نشم، بیام و چیکار کنم؟ اینو بشکافم، جاش سفید ببافم و دوباره برسم به همین رجی که بافتم. اگر که شما قالی بافی انجام بدین میدونین که کار سختیه، ولی خب الان اگر که این کار انجام بدم خیلی بهتره تا اینکه بخوام رجای بالاتر بیام و این ایراد رو رفع کنم. یه موضوعی که هست، نیاز نیست من بیام کل رجمو بشکافم که حالا بخوام اینا رو درستش کنم. واقعا کار سختیه توی فرش به این بزرگی. پس من میام مقطعی اینجا رو لایه لایه پود به پود میارم بالا. حالا یکم وسیع‌تر، یکم بزرگتر از محدوده‌ای که میخوام درستش کنم در نظر میگیرم، ولی دیگه کل قالیمو نمیام بشکافم.
تیکه‌ای میخوام هم سمت چپ و هم سمت راست رو درستش کنم. تا حالا انقدر عمیق مشکلمو رفع نکرده بودم. بریم ببینیم اصلا میتونم این کارو انجام بدم یا نه. چی شد که اصلا من متوجه این قضیه شدم؟ این بود که رج آخر که بافتم فهمیدم مثلا در حد 2 تا گره من رنگ اشتباه زدم. دوباره چرا؟ چون که نقشم یه رنگ دیگه بود و من تغییر رنگمو یادم رفت. الان جای این سفیدیا باید قرمز ببافم، قرمز تیره، ولی خب کل رجم وسط این طرف‌ها همش سفید بافته شده. این کاری نداره چون رج آخره و خیلی راحت میتونم انجامش بدم. حالا برای اینکه بهتر متوجه بشین که من دارم چی کار میکنم، میام اول این یک رجی که اشتباه بافتم و درست میکنم، بعد میریم سراغ اشتباه اولی که بهتون گفتم، چون این ساده تره، یکم بهتر درک میکنین که دارم چی کار میکنم. بعد میریم سراغ اون مشکل عمقی. خب کاری که ما میخوایم انجام بدیم اینه که ببینین الان من یکم خب این پرزای فرشم رو به بالاه و ممکنه که پف کرده باشه و شما نتونید خیلی خوب ببینیم. یعنی من تا جایی که بشه اینا رو میخوابونم که بهتر ببینیم. من این 2 تا گره سفید رو باید بشکافم، باز کنم و به جاش قرمز تیره بذارم. چیکار میکنم؟ میام پود نازک رو اول میگیرم با قلابم، یا اگرم که تونستین 2 تاشو با هم بگیرین. الان من 2 تاشو با هم گرفتم. پود نازک رو میدم بالا. دلم هم میسوزه چون خیلی مرتب پود زده بودم، خیلی رج صافی بود، ولی اشکالی نداره. همچنین انقدرم باز نکنین چون در حد 2 تا گره است، کمتر باز کنین. ولی خب من دارم براتون دیگه جوری توضیح میدم که قشنگ متوجه بشین. بعد پود کلوف، که پود کلوف یکم سخت‌تر میاد بالا چون زیر ضربدری ماه. حالا اینا رو دادیم بالا و خیلی راحت میایم گره های سفید رو باز میکنیم. من اینا رو نگه میدارم نخاشو، توی رجای بعدی استفاده میکنم. میارم الان دوباره من داشتم نخ اشتباه میگفتم، گفتم قرمز پررنگ در صورتی که باید قرمز زمینم باشه. یکم رد کردن نخ از تو قلاب توی این مرحله سخت میشه، ولی انجامش بدین. حالا یکم باید زاویه قلاب رو کج کنین. این که رد شد میایین همون کاری که برای گره زدن انجام میدادین رو انجام میدین و بعد نختون رو تنظیم و سفتش میکنین. این الان رفت جای اون سفیدی که باز کردم. یه دونه دیگه هم اینجا میخوایم ببینید رد میکنم، دستم برمیدارم که ببینید از این تو رد شد به این حالت که در اومد. گرم رو انجام میدم. یه مقدار سخته ولی با تکرار و تمرین اوکی میشه. الان این شد طرحی که من اشتباه بافته بودم و درستش کردم. ببینید اینجا میشه. این 2 تا گره رو درست کردم. حالا چیکار باید بکنیم؟ بیایم دوباره پود کلفت رو بکوبیم بره سر جاش و بعد پود نازک با همون دقتی که قبلا کوبیدیم، جوری نباشه که خراب بشه بافتتون. من نخم آوردم بیرون که بتونم کنترلش کنم و بکوبم. دستم رو برمیدارم که شما ببینید. انگار نه انگار که مشکلی بوده، همه چی به حالت اولش برمیگرده و کم بهتر بکوبیم که این قشنگ بخوابه و بعد اضافه‌ش هم قیچی میکنیم. پس خیلی راحت وقتی که تو همون رج شما میفهمین که یه چیزی رو اشتباه بافتین، همون موقع خیلی راحت تر میتونین اصلاحش کنین. تا حالا بخواد 9 تا رج بعد بفهمین خیلی کارتون سخت میشه. خب من بعد از اینکه کلی دوربین رو از زوایای مختلف امتحان کردم به این زاویه رسیدم و امیدوارم که بتونین راحت ببینین که من دارم چی کار میکنم دقیقا. خب برای اینکه مطمئن بشم که
کجا رو باید بشکافم میام و نقشم رو دوباره نگاه میکنم. ببینین الان من باید اینجاها رو توی این کادر رو سفید ببافم در صورتی که قرمز زمینه بافتم. پس میام میبینم تا این پایین رو باید من بشکافم. 1 2 3 4 5 6 تا قرمز توی این رنج داریم که من نمیخوامش. خب همونجوری که گفتم میایم پود نازک و کود کلفتمون رو به وسیله قلابمون میکشیم بالا. کم اینجا الان داره سخت میاد، پس من اول پود نازکم رو میارم بالا. پود نازک رو دیگه قشنگ میارم این رج آخر رو که کامل میتونم در بیارم، چون حالا من فعلا کار دارم با رجای پایینی. پس این رج آخرم رو کلا در میارم. میرم سراغ پود کلفتم. پود کلفتم رو نمیتونم کامل در بیارم چون به این ور وصله. تا جایی که بشه میکشمش بالا. پود نازکم رو آزادتر میکنم که بتونم پود کلفتم رو بیشتر ببرم سمت راست. این رجه اولی که دارین و تا جایی که میشه پودتون رو بدین بالا، چون رجه پایینم هی باید بدین بالا، فضا میخواین، زبدریه باید بره بالا. پودم رو تا جایی که میشه میدم بالا. پود که رفت بالا چیکار میکنم؟ میام گره های قرمزم رو باز میکنم. 2 تا و 3 تا و 4 و 5 و 6. یه رج شکافتم. رج پایینی هم باید شکافته شه. حالا چون بافت من جوریه که این مشکی ها هم هی بهش اضافه شده، مجبورم مشکی ها من بشکافم. مشکی ها رو میشکافم. حالا هم به خاطر طرحم، هم به خاطر اینکه یه فضایی میخوایم که این رج پایینی رو درست کنیم، پودش رو بدیم بالا که بتونیم گرهاشو باز کنیم. پس میام اصلا خیلی بیشتر میشکافم. دیگه باید به این فکر کنم که حالا باز خوبه الان متوجه شدم و دارم درستش میکنم. واقعا شکافتن کار سختیه، شکافتن فرش. خب ببینین الان من انقدر فضا دارم که میتونم پود رج قبلی رو بدم بالا، ولی بازم کمه. خیلی واقعا برام سخته که این همه رو بشکافم. هی دارم مقاومت میکنم که نشکافم، ولی برای راحتی کار خودم که شده مجبورم اینا رو بشکافم، چون هرچی بریم پایین تر کار من سخت‌تر میشه. پس هرچی بالاتر و بیشتر بتونم بشکافم کار رجای پایین ترم راحت تر انجام میشه. برای شکافتنم که دیگه فکر کنم متوجه شدین چجوری بشکافی. قلابو میندازین وسط گره‌تون میکشین باز میشه خیلی راحت. انقدر شد، ولی فکر کنم که حداقل تا اینجا رو باید بشکافم. خب من تا از سمت چپ تا اینجا و از سمت راست تا اینجا شکافتم. دیگه امیدوارم که بیشتر نیاز نباشه بشکافم. بریم جلو ببینیم که چی پیش میاد دیگه. خب دیگه گره هم تموم شد، میرم رج قبلی. با قلاب میکشم. اگه بتونیم پود نازک و جدا و پود کلفت و جدا بکشیم بالا یکم کارتون راحت تر میشه. یه جایی ممکن وقتی داریم پود نازک رو میکشیم بالا نختون گیر کنه یا پاره بشه. پود نازک اونقدری میتونم بگم که چیز دست و پاگیری نیست، یعنی حتی اگه پاره هم بشه باز اوکیه، میتونیم درستش کنیم. ولی پود کلوف یکم بدقلق‌تره توی این حرکتی که من دارم میزنم. بیشتر از این نمیره. دوباره اینا رو میشکافیم، گره رو دونه دونه باز میکنیم. امیدوارم که هیچ وقت دچار این مشکل نشین. دقت کنین موقع بافتتون.
واقعا اگر چیزی بود که میتونستم بیخیالش بشم بر نمیگشتم اینا رو بشکافم، ولی حیف دیگه. گوشه فرش قرینش قشنگ مشخصه و منم حساسم. شاید اگه یکی دیگه بود که حساس نبود دیگه ولش میکرد و به بافتش ادامه میداد. همینطوری اینا رو هم باز کنین تا برسیم به رج قبل ترش. خب یه اتفاقی که افتاد، من داشتم دوباره رج قبلی رو یکم بازتر میکردم چون خیلی دستم بسته بود. پود کلفت و نازکو که داشتم میدادم بالا، پود کلفتم پاره شد که اصلا مشکلی نیستش، اصلا بهتر. حالا که پاره شد من اینو درش میارم کامل، میذارمش این سمت، دارم میمونه. کارم که انجام شد دوباره با سیخ ردش میکنم و با حواسم باشه واسه کدوم رجه. دیگه ادامه اینا رو میشکافم. دوباره به رج بعدی که رسیدم پود نازک و کلفتو میدم بالا. همینطوری میرین تا برسیم به اولین نقطه‌ای که اشتباه بافتین، تا جایی که اشتباه بافتین رو بشکافین تا برسیم به مرحله بعدیمون. منم دیگه ادامهشو فیلم نمیرم چون همش تکرارن. دوباره این یه ردیفو که گرهاشو باز کنم دوباره با پود نازک و پود کلفتو بدم بالا و دوباره یه سری گره دیگه بشکافم. خب من همونطور که میبینین کل اینا رو شکافتم. نکته‌ای که شاید بد نباشه بدونین اینه که هر رجی که اومدم پایین دیگه به آخر رو که نزدیک میشم دیگه انقدر نمیشکافتم، هی پله‌ای کمترش میکردم چون دیگه نیاز نبود خیلی پود بدیم به سمت بالا. حالا الان این رج اولی که من باید جایگزین کنم اصلا در حد همین یه ذره شکافتم.